طرف تاجیکستان گویا با گفته این طلب شد و برده به سیزا محکم کردن. این میگه که برادری من خوش نیست، نه با تروریسم نه بیچ، لیکن با محکم است، همچون روز از طرف تاجیکستان. با فکر این برادران و در سایت می نشست و یکی از موضوع امروزه هست که دنیا با موضوع اسلامی را در اونجا کلاس مختصر بود. ما باید بدونم که هم حکومت تاجیکستان هم حکومت روسیه نسبت جوانان امروز طلبات هستند که زیادتر بینن با چی کاری مشغولن. خود نمیدونند که برادر ممکن بعدتر پیدا شود که همین گروه ممکن یک بار اگر در زیر کردن کلاس ممکن دیگر راهی شده که صحبت تلفنی داشت، چهارم داشت، پنجم داشت، سیستمی تلویزیون خود نمیدونند. لیکن اینه که برادر من بیگناه است، مادر من داوری است. ما بعد حکومتی و جمعیت و یاردان است. فکر شما چون ژورنالیست چی میشود آینده جوانان اگر جوانان همین رفتن گیرند؟ وقتی که دستگیر کردن یا که بندی کردن بعد آمده زورا و نولا کنن دولت باید کاری خودش پیش کنه باید از این راه ما را گردوند از روی بعد حتی رسمای کودک هست برای من لازم این فکر کنم. من بک فایدین علیمویچ سال تولدم 22 نوامبر 1991 شهروند تاجیکستان برادری مرا گرفتگان خفیدگان بک اقلیدین علیمویچ 1987 ولایت خطوان ناحیه جیلیپور دهه میروای. سبب محکمه کشیدن اون کس چی است؟ سبب شما هم خودمون نمیدونیم. مقصد راستیش یکون معلومات نداریم. یکون جو یکون چی ما نمیگن. مقصد پروکراتور ادوکات کجایی که بود رفتیم یکون کسی یکون چی نمیگه. فقط میگه که تاجیکستان چی کردگیم پرسیده سن همه علما که گرفتار روی کنیم. با کدام سبب با کدام اساس ما یکون چی نمیدونیم. اساس چی معین شدگی نیست؟ نه اساس یکون چی نیست. ای 2004 سال آمدگی اینجا کار کرده است. اینجا چیزوی دکمه سپرافکوی کودک هاش زن دارد دو کودک دارد مقصد این همی اویلهشون شهروند کجا؟ اویلهشون شهروند روسیه. از همون شهروند روسیه دو فرزند دارد؟ اینه چیز سرپوپر وای زن شد. خودشون هم شهروندی دارن؟ شهروندی روسیه دارن؟ بعد اویلهشون هم مراجعت کردن؟ اویلهشون مراجعت کردن. مقصد میگه که فقط ایرا تاجیکستان پرسیده ایستن وای در روسیه یکون وای نکرده است. یکون چی جنایت کردگی نیست که ما شما را یکون چی کنیم. فقط شما میتونید با حکومت تاجیکستان وای کنیم مراجعت کنیم. البته میگه یکون وایش نیست. شما یک چیز قید نمودید داشتن ریشی کوتاه ممکن است که در چنین حالاتو این شخصی که برادر شما را بلندار کردن در صحیفه‌ای که در سامانه‌ای ادنکا هستند. چقدر این دوستان فکر میکنید که برای ریش داشتن برادر شما این شده است؟ شما هم ریش دارید؟ ریش ممکن برای ریش باشه، ممکن برای صورت مانده کلاس چی مانده ما خودمون نمیدونیم. ریش سبب شده نمیتونه که باید با محکمه کشم زیر یکون جدا نویستگی نیست که هم قانون در تهیه شدگی نیست که ریش سببی نمیدونم قانون بیان کنی و قانون شکنی شده باشه. اما این سببی با برادر شما را با محکمهش اساسش که این سامانه اینترنتی در آمدگی باری چی دگی این معلومات شما در کی دادگی که یکی از سبب‌هایی که باید با محکمه کشیدن سببش سامانه اینترنتی در آمده و همون چیزایی که با محقول شد به هوای چیز کلاس موندن. این معلومات شما در کی داد؟ ما وقتی در همون پروکراتور رفتیم هوای پروکراتور گفت پروکراتور گفت؟ هوای پروکراتور گفت که مقصد هموای صرف کلاس مونده ویدیو کلاس مونده چکوری کردگی که برای هوای تاجیکستان پرسیده ایستن که این خودم باید روی کرده شود. حکومت خودی روسیه چی فکر کرده باید حتما کسروایی کنن؟ باید روی کنن. سانش معلوم نیست. سانش معلوم نیست. یکون چی نمیدونم دیدن نمیدونم. شما اویله کس شهروند روسیه
اینا حق دارن که ادوکات هم وای کردیم نانیمات کردیم نمیشه مگن که نه فقط هم توجیهشون جوست وای کردیم که روی کنیم شما معلومات گرفتین روی دیگه یعنی کنسولتاسیا گرفتین این مسئله چی برای خوبشینسو پیش کی ادوکاتور پیش ادوکات هم رفتم ادوکات میگه که ما اویلش هم قطعی من بود هر دیم رفتیم میگه مقصد فهمم باید مردم که ما یکون اینجا کار کردن نمیتونیم فقط ای توجیکسون شما میتونیم که برید مقصد وای کنیم که همین شخص یکون کار کردگی نیست اگر وای باشه جور کارش نشون میتیم با خزینه و ما آدم که کلانیمون حتیشون صحبت کنیم چکو میکرد استرا میکرد چه خیلی زندگی داشت شما دیگه شما مخالف هستین یا که برادرتون برای جمهوری تاجیکستان رفتن در نزد قانون اگر نه من اگر جنایت کرده باشه مایل که جنایت کرده باشه کار نکرده باشه و مثلا که هر یک شهرمان هست برای تاجیکستان جمهوری داشتن رفتن مثلا سنجش گذروندن مایلش رفتن وطن خودمون پیش بردن پیش برادرتون خودی شخصا برادرتون هم هست من هیچ چی ندارم من میفرم که برای دیگه پیش با مادریم و کمپیر مادرم پیش امروز خیلی از من با همه معلومه که فدراسیون روسیه هم شریک استراتژی جمهوری تاجیکستان حتما با همه سمت هم کاری بدن با همون خودی ما خیال میکنیم که این برادر شما بی‌سبب نیست زیرا اگر اون سبب نبودش اساس نمیداشت هیچ وقت مراجعه نمیکرد کار با همون خودی برادر بود نماینده های جمهوری تاجیکستان در فدراسیون قرار دارد. خب استاد میدونم که جا با اونجا در مراجعت کردن در کار فهمیدن در کار شخصا آمودگی خودتون و آمودگی برادر دیدن در کار برای رفتن در تاجیکستان در نزد قانون جواب بدهند اگر باشد ضروریت برادری عین‌الدین علیمیش برادری اخلیدین علیمیش میشه مراجعه شما فهمیدم در مدتی زیاده از یک ماه ما در تماس تلفنی بودیم و امروز شد امروز من تقوی از خواب خیزاندم شد که البته من پیش از این معلومات داد که من آماده میتونم لیکن بی برادرم لیکن برادر در حبسخانه در سزا محکم شما فکر میکنید که برادر شما بیگناه است این درست است هر یک است هم ادوکات هم سفید کننده هم خونی انسان هم خونی برادر خونی مادر میگه فرزندی میگه درست برای اینکه ما دولت سوئیس چیکار ساختگی امروز وجود داره دولت 26 سالگی را خرید میکنیم اگر دولت در همه حالت باید داند که فرزندان ما کجا شد من باوری دارم که برادر شما با اون درجه که به بدی رفتن نیست است لیکن هست از طرف حکومت یک قسمی آدمایی که امروز حرکت میکنن در کجا بودن جوانان رو دارن این بود قانون و پیشنهاد خیلی پرزیدنت در فرما داره شخصی که زیاده از یک سال نیستن برگردن به وطن نزد پدر و مادر از 2014 برادر شما سفر به وطن 2004 نه 2004 رفته بود 2009 رفته بود از 2009 رفت بعد برنامه 2014 2009 برنگرد ما چی خوبی این است که بسیاری فرزندان برنمیگردن لیکن همچون تروریسم دیده مان کردنی باید در روز این دیگر راه است نمیده امروز تمام دنیا است دولت تاجیکستان که از دولت‌های است که ارزی هست دولت‌های دنیوی مبارزه با تروریسم می‌برند اینا درست ما گروه‌ها داریم دیگر داریم حزب‌ها داریم گاه بسیار از درگیر تاجیکستان که اونا بیرونن و نسبت حکومت مبارزه می‌برند نسبت مثل یک آینده بازسازی تاجیکستان مبارزه می‌برند امروز حکومتداران کارمندان فکر کردن که هست لیکن بودن شما آمدن شما این دست برای دیگر همچون برادر آمدید همچون برادر با فکر من شما خبر داشتین من شما خبر داشتین که برادر شما ساعت‌های دراز در اینترنت می‌نشست با دیگران صحبت می‌کرد شما ممکن پوره خبر ندارید اون کاری که فرزندان میکنن برادران میکنن ما نمیدونیم پسران نیاش میکنن برای همین خوشبختی شما همین است که این روز آمدید به جامعه که به جامعه تاجیکستان در بودن کارمندان سفارت فکرش اندیشه‌های شما را گوش کردن به قسمی بالای میرسونم و آنچه که فرزند شما که محکم است برادر شما محکم است در روزهای نزدیک باور دارم که با قبول میکنن کارمندان سفارت با شما صحبت میکنن که سبب چی است خدا نشود که سببش شد که شب تا روز
از اون کشیلا گفته پول است وقتی ما میگیم که خزینه برای بیچاره بیخانه بیمنو بزنو فریدگی کنیم ما خزینه برای کشیلا نام دادیم برای چی برای گروه ها برای دستگیری نمودن گروه های اپوزیسیونی که برای گروه هایی که وابسته به چی میگن امروز گروه هایی که امروز مقابلت به انسانیت به دین به انسانیت سیستم اسلامی سے گسودارство میگن تروریستی گروه با اونها یاردم میکنن ممکن اینا هم شما در بعدا روشنی دارن و خود خبر ندارید من خودم خبر یکون چی ندارم که مقصد خود وای یکون چی میگه زن عروس و کودک و چودک وای هوایی وقت و مقصد نسبت برادرتون بوگا میزنم اگر گناهی داشت شما خبر نداشتید دیگران خبر داشتن دانید که خدای تعالی شما رو یاردن کرد شما که مادرتون دلینی چوای کردن چند ساله شما مادر شما 57 زنان داده چند فرزندی داری گویلا 5 نفر چند پسرید 3 پسر 2 دختر کنی یک پسری دیگه تون یک نفر تو حضور در تاجیکستان و تولد چند است 92 چی گفتنی به جوانای تاجیکستان با برادران که برادر دارن در روسیه چی گفتنی دیگه تون من میخوام که خیلی مسئله همین برادر ما میدونم خیلی با کدوم سبب چی گپ شده که ما یکون چنا میدونیم نمی از برآمدن برادرتون در آزادی برای شما یک چیز یک تحفه انسانی میشه نه؟ ها یک تحفه میشه البته به تاجیکستان سفر میکنه بعد از برآمدن بله به نزد مادرش میره با نزد مادرم میره شما چی میبینید که گناه عظیمی برادر خود در پیش مادر که از سال 2009 به 2017 این محکم است دیدار از مادر نکرد چی سبب بود؟ چرا نخواست مادر و پدر خود دیدن؟ پدر دارید؟ نه پدر داشتگی دارید؟ پدر سخن نگفتیم ما فهمیدم پدر شما داشتگی است چی میخواین؟ برای چی نرفت نزد مادر؟ یکی با یک عروسی روس شناس شد و وطن و مادر برهم داد ممکن پول مال دنیایی نمیدونم آخر کار میکرد زندگی خودش بود خیلی که بود که یکون وای میکرد روسیش همش هم در کزار میکنم که همون کار همش 5 سال شده از کار میکرد شما میتونید با کار همون شما یک سوال چرا به مادر که به مادر نه به نزد مادر مراتبه نخواست در 10 سال آخر سفر کرد کمتر از 10 سال میگم چرا نخواست به کدام کارهای مشغول بود فکر شما مادر دوستدار نبود است شما کی بودین در تاجیکستان خودتون 2014 3 سال البته سفر کردید زیق شدید غمت دادید علامه است کمتر هست زیق میشه شبانه وقتی برادرتون رو میبینید تلفن میکنید برای صحبت میکنید از هر زمان باشه فرزند پدرت خینه یکون چیزی بود که میفهمیدی برای کدام اساس یکون چی معلوم نیست هیچ نمیدونم